برنامه موشکی ایران به مجموعه طراحی، ساخت و آزمایش تسلیحات موشکی توسط جمهوری اسلامی ایران میگویند. این برنامه در چند حوزه مختلف از جمله برنامه موشکی، برنامه پدافندی، برنامه موشک‌های کروز دریایی، موشک‌های هوا به زمین و هوا به هوا و موشک‌های فضایی و ماهواره‌برها دنبال می‌شوند. برنامه موشکی ایران به اعتقاد تحلیلگران نظامی در گروه کشورهای برتر در حوزه فناوری موشکی توصیف شده است. ایران بیشترین ذخیره موشکی در خاورمیانه منطقه را داراست. در دهه 1970 ایران از بزرگترین وارد کنندگان سلاح‌های پیشرفته روز دنیا بود. در این دوره که پیش از جمهوری اسلامی و انقلاب 57 بود، تعدادی موشک و سامانه موشکی خریداری شدند و قراردادی برای ساخت یک کارخانه ساخت موشک بسته شد که پس از انقلاب 57 لغو گردید. با روی کار آمدن جمهوری اسلامی ایران و پس از آغاز جنگ ایران و عراق، لزوم موشک و دانش موشکی برای ایران نمایان شد. با وجود تحریم ها علیه ایران، در این دوره سعی شد تا بخشی از نیازهای موشکی ایران از جانب کشورهای دیگر چون سوریه برطرف گردد. در این دوره خریدهای موشکی از روسیه، کره شمالی و چین نیز صورت گرفته است. در همین زمان اقداماتی برای ساخت موشک در ایران صورت گرفت. در این دوره اسکاد بی مهمترین موشکی بود که در اختیار ایران قرار داشت. اولین موشک بومی ایران 130 نام داشت و در سال 1367 ساخته شد. برد این موشک 130 کیلومتر بود و در آزمایش ها تا 160 کیلومتر نیز موفق بود. این موشک در همان سال علیه عراق مورد استفاده ایران قرار گرفت. زلزال، فاتح 110 و پس از آن خانواده شهاب از دیگر موشک‌های ساخت ایران بودند. موشک‌های بالستیک میانقاره‌ای موشک‌های با برد 5500 کیلومتر به بالاتر است که تنها 5 کشور جهان با آن دسترسی دارند. از این میان تنها 2 کشور روسیه و آمریکا به صورت بومی به این موشک‌ها دسترسی دارند. موشک‌های بالستیک راکت‌های هدایت شونده‌ای هستند که بخش عمده‌ای از برد خود را در خارج از جو زمین طی می‌کنند و تنها نیروی کنشی بر آنها نیروی جاذبه است. برد موشکی ایران، موشک بالستیک که مهمترین و پرکاربردترین نوع از میان موشک‌های جنگی به حساب می‌آید، بر مبنای برد به 6 دسته تقسیم می‌شوند. موشک‌های نزدیک برد با برد کمتر از 300 کیلومتر، موشک‌های برد کوتاه بین 300 تا 1000 کیلومتر، موشک‌های برد متوسط بین 1000 تا 2500 کیلومتر، موشک‌های میان برد بین 2500 تا 3500 کیلومتر، موشک‌های زیر قاره‌پیما با برد 3500 تا 5500 کیلومتر و موشک‌های قاره‌پیما با برد 5500 تا 12000 کیلومتر است. و اما توان موشکی ایران در دوره پهلوی، در دهه 1970 میلادی ایران از بزرگترین وارد کنندگان تجهیزات جنگی بود که بخشی از این تجهیزات را موشک‌ها شامل می‌شدند. آمریکا، شوروی و انگلیس از فروشندگان سلاح به ایران در این دوران بودند. آلمان غربی نیز در این دوره یک سایت زرادخانه‌ای بزرگ در اصفهان را با همکاری ایران شروع کرده بود که با وقوع انقلاب 57 متوقف شد. بر اساس برخی شواهد حکومت پهلوی طی قراردادی با اسرائیل سنگبنای یک سامانه کوتاه‌برد موشکی را چیده بود که با انقلاب 57 این مورد نیز لغو شد. بریم سراغ موشک‌های سیکت و تایگر کت. اولین باری که ایران از موشک استفاده کرد در سال 1345 بود که دفاع هوایی به موشک‌های سطح به هوای برد کوتاه سیکت و موشک تایگر کت که همان سیکت است ولی به جای کشتی توسط خودرو حمل می شود از انگلیس مجهز گردید. توسعه توان موشکی ایران در دوره جمهوری اسلامی. برنامه موشکی ایران مهمترین بخش راهبردی دفاعی جمهوری اسلامی ایران در مقابله با تهدیدات خارجی عنوان شده است. برنامه موشکی ایران را می توان به 2 دوره جنگ ایران و عراق و دوره بعد از پایان جنگ تقسیم کرد.
در دوره اول که بین سالهای 59 تا 67 را شامل می شود، ایران در تلاش بود تا در برابر موشک‌های وارداتی مورد استفاده صدام مقابله دفاعی داشته باشد. دوره دوم از سال 1368 آغاز می شود که منجر به بلوغ و خودکفایی جمهوری اسلامی ایران در ساخت موشک شد. ایران در جنگ بین خود و عراق دانست که موشک‌ها نقشی محوری در نبردهای آینده دارند. از این رو و با توجه به حضور مخالفان جمهوری اسلامی ایران اهم از آمریکا و اسرائیل در منطقه خلیج فارس و کشورهای همسایه ایران، گزینه توسعه توان موشکی برای ایران گزینه اجتناب ناپذیر بود. در جنگ ایران و عراق در مقابل موشک‌هایی که صدام علیه ایران استفاده می‌کرد، ایران از سوریه سپس کره شمالی موشک‌هایی به نام اسکاد را خریداری کرد. همزمان با خریداری موشک، جمهوری اسلامی تلاش‌هایی را برای بومی‌سازی موشک در ایران پیش گرفتند. و اما بریم سراغ چگونگی سوخت موشک‌ها. سوخت موشک‌ها از سوخت مایع بود تا آنکه ایران تصمیم گرفت موشک‌هایی را با سوخت جامد طراحی کند. تلاش‌های متخصصین ایرانی سبب شد تا موشک‌های سجیل 2 و عاشورا با سوخت جامد طراحی و ساخته شوند. بعد از آن بود که ایران به سمت طراحی و ساخت موشک‌های کروز و هدایت شونده گام نهاد. موشک‌هایی چون نصر، نور، قادر و قدیر از جمله موشک‌های کروزی بودند که ایرانی‌ها طراحی و ساخته بودند. موشک نصر 1 در سال 1389 طراحی و ساخته شد. چین در زمینه ساخت و انتقال فناوری موشک‌های کروز در ایران کمک‌های بسیاری به این کشور کرده است. در جنگ ایران و عراق، چین تعدادی موشک HY-2 در اختیار ایران قرار داد. این موشک که به نام کرم ابریشم شناخته میشد، توسط ایران و با کمک چینی‌ها در کارگاهی واقع در بندرعباس مورد مهندسی قرار گرفت تا برد آن بیشتر گردد. طی تحقیقات برد این موشک از 25 مایل به 125 مایل افزایش پیدا کرد. بعد از آن بود که ایران در سال 1995 میلادی به موشک‌های ضد کشتی C-802 و C-801K دست یافت. ایران این دو موشک را به ترتیب در سالهای 1996 و 1997 آزمایش کرد. سال 2001 و همزمان با خرید موشک‌های KH-55 از اوکراین، ایران شروع به مهندسی معکوس بر روی این مدل موشک‌های کروز کرد. در سال 2005 موشک کروز نور با توسعه موشک C-802 چینی توسط نیروی دریایی ارتش ساخته شد. موشک کروز نصر که نمونه بومی سازی شده از C-704 تحلیل شده است، در سال 1389 از جانب ایران رونمایی شد. و اما موشک‌های برد کوتاه و راکت. علاوه بر موشک‌های برد بلند، راکت‌ها و موشک‌های برد کوتاه نیز در میان تولیدات تسلیحاتی ایران جای دارند. در سال 2007 اولین جایگزین راکت RPG-7 با نام نافذ رونمایی شد. ایران در برنامه توسعه موشکی خود راکت‌های کوچک خود را به راکت‌های هدایت شونده تبدیل کرده است. راکت‌های مختلفی از جانب ایران ساخته شده یا بومی سازی شده اند. اینم از برنامه موشکی ایران. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت برده باشید.